خوش آمدین خوش آمدین. ولی 6 صبح که وقت خواستگاری نیست حاج آقا. از نظر من حاجی خواستگاری باید 6 صبح باشه که قیافه واقعی دختر رو ببینی. ساعت 8 شب که هر کس رو ببینی میخوای بگیری. خب هدفتون از ازدواج چیه؟ راستشو بخوام من تو زندگیم هیچی نشدم. گفتم حداقل دامادو بشم، عرضه نشون بدم. دستتون که کج نیست. آجی نه خدا اون روزه نیاره. چشمتون که دنبال ناموس مردم نیست. نه بابا، یعنی من اگه بمیرمم دنبال ناموس مردم؟ نه آجی نه. دست بزنم که انشاءالله نداری. بشکنه ای دست که اگه برای زن بلند شه. نه اصلا برای دست نه برای زن نه. خب خدا رو شکر. پس شما هیچ خصلت بدی ندارید. من همه چیزم خوبه، فقط یک کوچولو ایرادی که دارم اینه که دروغ زیاد میزنم. گم شو از تو خونه من، برو بیرون. دروغگو.